بینندگان گرامی، برنامه را با چند خبر کوتاه ادامه می دهیم. مرکز دفاع از حقوق و آزادی های آدم وابسته به دفتر آیت الله العظمی سید صادق حسینی شیرازی در شهر مقدس کربلا نشست و گفتگوی ماهانه خود را با عنوان تأثیر بکارگیری هوش مصنوعی بر حقوق و آزادی ها برگزار کرد. گفتنیست دکتر علا الحسینی پژوهشگر این مرکز و سایر اساتید به ایراد سخنرانی در مورد تأثیرات هوش مصنوعی در جامعه کنونی خصوصا در کشور عراق پرداختند. علا الحسینی طی اظهاراتی گفت چه بخواهیم چه نخواهیم این اپلیکیشن ها وارد عرصه های مختلف زندگی اهم از اقتصادی، اجتماعی و فرهنگی ما شده اند و آمده اند زندگی ما را کنترل کنند. زیاد علی فاضل وزیر برق عراق از استثنای 3 استان از قطعی برق برنامه‌ریزی شده در اربعین حسینی خبر داد. وزیر برق در نشست خبری در استانداری نجف اشرف گفت استانهای مستثنا شده از قطعی برق عبارتند از کربلای معلا، نجف اشرف و بابل هستند. فاضل در ادامه با تاکید بر اینکه میزان تولید 19000 مگاوات بوده و در حال حاضر نرخ تولید 27000 مگاوات است، یعنی افزایش 6000 مگاوات است، در حالی که نیاز واقعی برای کل عراق 47000 مگاوات می باشد. وزارت کشاورزی عراق اعلام کرد که امکان واردات 7 محصول همزمان با قرار گرفتن در آستانه زیارت اربعین فراهم شده است. محمد الخزائی سخنگوی وزارت کشاورزی عراق اعلام کرد که این وزارتخانه واردات 7 محصول اساسی از جمله گوجه فرنگی، سیب زمینی، خیار و پیاز علاوه بر سبزیجات اساسی را همزمان با زیارت اربعین حسینی آزاد کرده است. وی بیان کرد که این تصمیم پس از پیشبینی افزایش تقاضای این محصولات و تضمین عدم افزایش قیمت آن در بازارهای داخلی اتخاذ شده است. و خبری از قاره آفریقا. پلیس سومالی روز گذشته اعلام کرد در حمله‌ای که شب جمعه به یک ساحل معروف در موگادیشو پایتخت سومالی رخ داد 32 نفر جان باخته و 63 نفر زخمی شدند. به گفته پلیس سومالی این مرگبارترین حمله در ماه‌های اخیر در کشور بوده است. شاید ذکر است این حمله که گروه سنی‌های تندروی الشباب مسئولیت آن را بر عهده گرفتند با حمله انتحاری آغاز شد و سپس افراد مسلح به سمت مردم حاضر در ساحل را گلوله باران کردند. در سومین روز تظاهرات گروه‌های دستراستی بریتانیا علیه مهاجران غیرقانونی و به ویژه پناهجویان مسلمان شهرهای ناتینگهام، منچستر، لیورپول و بلفاست صحنه درگیری معترضان با پلیس و خشونت‌های شهری بود. در ناتینگهام معترضان علاوه بر پلیس با اعضای آنتیفا درگیر شدند. به گزارش رویترز چند فروشگاه در جریان این اعتراضات به آتش کشیده شدند. ناآرامی‌ها به حدی جهات مختلفی پیدا کرده که در منچستر درگیری بین تظاهرکنندگان چپ و راست ایجاد شده و جناح راست با به عقب راندن حصارها و پرتاب اشیایی به سمت افسران پلیس تلاش می‌کنند گروه‌ها را از یکدیگر جدا کنند. و خبری از افغانستان. صندوق حمایت از کودکان سازمان ملل متحد یونیسف در افغانستان میگوید که کمتر از 2/3 نوزادان در افغانستان به طور انحصاری در 6 ماه اول با شیر مادر تغذیه میشوند. یونیسف روز شنبه 13 مرداد با انتشار پستی در شبکه اجتماعی ایکس گفته است که پس از ماه ششم شیر مادر کافی نیست و باید مکمل‌های غذایی دیگر مثل میوه و سبزیجات به نوزادان داده شود. چند پیش نیز یونیسف گفته بود که کودکان افغانستان مصیبت‌های زیادی را تحمل می‌کنند.